دوستا و قومای گل سلام. امروز کسته تر سوچ مقدم کی اگر فرض کو باز گواره کی ما یال خبرم اگر امیر ما 10 سال پیش خبرم بودم یا از او قدم بهتر 25 سال پیش خبرم بودم یا 20 سال ما پیش خبرم بودم امروز ما در کجام بودم. یعنی 20-25 سال پیشی تر بود که ما کانسلینگ نداشتی وقت و معلوماتی متریال و اویلیبل نبود برای از ما زمان که مطلب ما حساب کو که اندرگرید استودنت بودی یا مطلب فرش از های سکول کسته برو درسته دیگه مزو خاطر امور سوچ کدام گفتم باز گواهی که مطلب میتونه مفید باشه برای استودنتس کسته امور مختصر ویدیو جور کده برزنا کسته پیش کنم دیگه مطلب یک گفتم تا ټاپیک مطلب چوز کنم که فرق نمونه که تو مطلب استودنتی کدام کلاس استه کدام لیول استه کدام سبجیکت میخوانی در کدام ملک استه در تمام جای کسته برستو فایده مند باشه. دیگه از تمام اول چیز که مطلب لازمیه که مطلب منه پورا کلاس نه چای که تو مطلب فرق نمونه کدام استیج عمر خسته یا در کدام سبجیکت میخوانی یا در کدام ملک میخوانی یا در کدام کلاس میخوانی دیگه او است گوش کدو چر که هر تیچر کسته ما استادم شروع دروی کلاس کسته او لکچر میدنه به استودنت ها کسته گوش منه دیگه همزو خاطر گود لیسنر کسته گود لیسنینگ اگرچه گپ بسیار ساده مایه بسیار مطلب شاید پیش پای افتاده معلوم شنه شاید بسیار مردمای تر سوچ کنه که یارمی ورتی تایم از مور شاید نداشته باشه نه دیگه مطلب اونایی که گود لیسنرز هستم نه گوش نکنه ویدیو را لیکن استودنت هایی که استیل اینترستید هستم مگه ما شاید میتونیم یه گو چیز یاد بگیری دیگه ما اونا را ریکامندم که مطلب گوش کن بس مطلب یک طرح است که مطلب تجربه خود انسان است بس بعض اوقاتی است که تو کسته میری از برای گو کس میری که مطلب او کسته تجربه شده است بس همزو خاطر کسته تو خینال پیش از میک دنه شیت است که مطلب ورطور موگه که مطلب سی خانه در اگر این شما تو خینه وال موگه کی keys to effective listening مطلب او کدام گواست که مطلب تو یک effective listeners کسته جورنه از بعد بس نشانی های شرمیدانه مطلب از بعد دیمنه خانش موگه the poor listener وی که مطلب وقت که در گو محفل میشنه در گو مجلس میشنه در گو کلاس میشنه مطلب مجلس ختم میشه کلاس ختم میشه تو اون که گوازی گوش که یماده از گوش کست زیادتر برو بدرشته یعنی منی مغز شکست زیاد نشته یعنی ابزار زیاد نکده از کلاس کست زیاد فایده بال نکده اونو مطلب کدام نشانیه است که مطلب یک انسان را کست پور لیسنر جور نه مطلب کمزور سماعت والا مثلا کمزور سماعت دزینه که مطلب گوش گرنگ است نه دزی سنس که مطلب گوش خمونه مطلب تر امیتیت نه مطلب تر ظاهر نه که مطلب ما خود غور گوش نم لیکن گبار کسته توجهش دیگه طرف است یا فر مثال کسته خب مو بس دیتیلش کسته مور نمیخوام ویدیو دور دراز نه پس مو نشانی گود لیسنر چیز است و آدم کی میشنه و زیادتر چیزار کسته زمانی کلاس کسته زمانی مجلس کسته زمانی محفل کسته ابزار من یاد میگیره وقت که از محفل بال میشه از مجلس بال میشه از کلاس بال میشه گو چیز کسته یاد گرفته. خب همزو خاطر ما گفتم که ما کوشیم که یکو چیز بگم که تستید شده باشه یک چیز که مطلب دیگه جایم ریکامند میشه نرمالی چیزار کسته مطلب تو که کالج که موری تو کسته مطلب یاد میده دیگه ما گفتم استودنت هایزمو که مطلب د ریزه کلاس است یا مطلب کم عمر است یا مطلب نوجوانان تازه فرش یا د های سکول یا فرش اوت اف سکول حتی که کالج یونیورسیتی هم است شاید گوگل بزنک استفاده مند باشه. خب مگه از تمام اولنا کی فیکتورز برای لیستینگ که است و است که مطلب تو وقتی که در یک محفل مجلس میشنی یا گو کس که لکچر میده یا گو کس که گپ میزنه تو گوش کنو که تو کدام کامن ایریا اف اینترست است او در ایریا که مطلب قدستوم که است اینترست استوم منش باشه و مطلب هر جای که خام معلومدار هر چیز که آدم اینترستید بودی ور که آدم د غور گوش نی نه بزمزو خاطر که است آدم بهتر که است مفهمیم. خب بز مگه دمانی امزی که ایریا که مطلب اگر تو که مطلب تو که تلاش نه که کور ایریا اف اینترست شونه نشانی کمزور سماعت والا یک دفعه دیگه مطلب پور لیسنر اینجا کسته ورسیز مطلب کسته گود لیسنر نشانیش کسته چیز است دیگه مطلب مگه پور لیسنر و آدم است که وقتی تو اون ټاپیک را تو اگر ټاپیک اینترستید تو گوش نه اگر دید که مطلب ټاپیک کسته خوشکه بس بعض اوقات بعض ټاپیک لازمی است که مطلب خوش که دیگه خوش آدم شاید نه بس اون که دید که ټاپیک خوش که پور لیسنر چیکار نه که او کسته
تیون میشه، اوت اف د تیون میشه، یعنی مطلب اینترست خلوص کنه من چیزا کسته. لیکن گود لیسنرز کسته چیکار نه، گود لیسنرز کسته مگه ای اپورتونتی ریسیز منه، مطلب تو اون مگه یاری کلاس که ماشتم مجلس کشتم یک اپورتونتی است نه دیگه منی ازی کسته بازم گم سوال نس خودم مگه what in it for me کسته، مطلب منی ازی کلاس که ماشتم ازی ما چیز یاد گرفتم میتونم، ازی ما چیز فایده بال میتونم، مطلب این نشانی گود لیسنرز است. دوم کسته مگه کسته تو دوبنا فیکتوری که مطلب تو خوب گود لیسنر جورنا و مگه مطلب کانتنت را جج کو، مطلب تو کو که متریال را مواد را یا مطلب موضوع را یا سبجکت را که تو یاد میده و نور کسته مطلب تو بلیش اینترست کو نه که دیلیوری را، چرا که بعض اوقات بعضی آدمایی که لکچر میده مطلب دیلیوری میترش خوب نه انگیز مور که مطلب بعض دوستا شاید این طریقه که مو گب میزنه منیش انگریزی یک بلوک میندختی مو خیر عادتا منی عادت کده علی دیگه مطلب بریز مو اگر مو بخوای پیور فارسی کست گب دی یا مطلب پیور ازرگی گب دی مطلب از منیش می پیورم کست لفظ انگلیش است دیگه تو بریز مو کست مو باید کست فول کانشیس باشه، ذهن مو طرف زبان شنه از ولی ټاپیک کست از منی کانتنت کست برو بدر بشي، ذهن مو طرف دیلیوری مشانه. بزمزو خاطر بعض اوقات مردما کست او که پور لیسنر او کست طرفی دیلیوری تو نه که اگر گودن خوب شما خبرن دیگه بعضی علما که مطلب ما خاص طور پر از پنجاب که ما د کویټه ما د عنوان مثال بنم که مطلب جذباتی والا تقریران مزو والا که خوب بلش کلو نعره بھی لگا و مردما اینترستد میشه دیگه باز منی کانتنت شی میتونه تو یک خاص کانتنت نداشته باشه، که بعض اوقات آدم ما خوب پر مغز گپ میزنه گو چیز مطلب تو واقعی که تو از منی گو گپ یاد گرفته میتونه گو چیز مفید بال شده میتونه، لیکن دیلیوریش پور است انگیز مورد سلو گپ میزنه یا مطلب استغذا شور نمیده جخ شور نمیده یا منیش ناری هیدری نیست دیگه که مردم جذبه بیده مردم مزه بیده یا آواز شی روزه منی زو کست نمیخوانه گانه نمیخوانه منی شیر انکلود نمونه که تو انجوای کنی تو یا که مطلب منی چیت چات نمونه که مثلا کست یکو گاسپینگ بوگه که تو چسکا بگیری گوش کنی مزه بیده تو دیگه مطلب to the point مورا مطلب کست یک ټاپیک آگب میزده که مگه یار این ټاپیک فایده مند باشه. خب دیگه مطلب اینجا طرف زم که مگه اگر و آدمایی که پور لیسنر هستن اونا کسته بله دیلیوری کسته، اگر دید دیلیوری پور مطلب اگر دید که مطلب می آدم کسته گپ زدوش کمزوره یا مثلا کسته سلو گپ میزنه یا اینترستینگ نیست او کسته چیکار نکنه اینترست خلوص منه. باز او آدمایی که خوب گود لیسنرز هست او دیلیوری را یک طرف منه او کانتنت تو منه مطلب تو اون که یار مثلا کسته اگر می دیلیوری ایرر در حتی که اگر می بعض جای گو گپ زد که مطلب منیش فیگرز صحیح نیه یا بعض جای لفظ پیشی غلط میشه یا فر مثال کسته بعض جای گور تایپ ایرر دیگه مونه او ایرر کسته غلطیه را کسته در منی دیلیوری تو غنه منه تو منه یار امی کانتنت مزید چیزه امی مواد چیزه امی مطلب گپ منی مزید چیز است آیا گو گپ فایده من مرد میده یا نمیده. سیمنا نشانی خوب لیسنر است که مگه hold your fire مطلب کسته اینترست خوره نگانی دیگه مزو علنی که فر مثال شروع که ما خوب د جذبه ما میشنه که ما میشنم یاد میگیرم د اول کلاس دیم آخری کلاس فول سست نشه دان وازم خاو کسته مور دیگه مزو خاطر تو آتشی کیوریاسیتی خور کسته آتشی تجسس خور کسته امور اگر تو نگاه کردی مطلب نشانی خوب لیسنرز است. دیگه باز چیزا کسته اینجا یک معنی دیگه هم کسته ای در خو دیگه معنیش است که مطلب او که پور لیسنرز است او کسته کوشش نکیه امی آدم که گپ که میزنه امی آدم که لکچر میده امی آدم که یگو سبق یاد میده یا فر مثال امی آدم که یگو سپیچ منه ما منیزی کدام پوینت پیدا میتن که ما قدازی کسته چیکار کنم که یم گواهی زیر غلط ثابت کنم. خب فر مثال ما د منی آرگومنت بای منی بحث کسته بای دیگه او کسته پوینت تو غنه بریزی که آرگومنت کنه و کوشش نکی آرگیو شروع کنه یکدم ای در نام شهی ترم شهی تر نام شهی ترم شهی کسته وقت که یک آدم پیش ازی که دیگه آدم گپ خو مکمل کنه یا فر مثال دیلیوری خو مکمل کنه او کسته د منی بیس که ما او مطلب نشانی کمزور لیسنرز است. د مقابل شکسته بازو کسته او آدم که مطلب مگه خوب لیسنرز است دیگه او کسته د بلی چیزا نمونه مگه او تاوت امره دیلیوری مطلب او سپیچ را یا مطلب کانتنت را تاوت امره جج نمونه تاوت امره کسته د ذهن خو جوړ نمونه که یار می گپ میزی صحیح یا گپ میزی صحیح نیه تاکه او آدم گپ خو مکمل نکنه
یعنی مطلب نشانی خوب انسان، خوب لیسنر و بد لیسنر، مطلب خوب گوش کردنی والا آدم یا بد گوش کردنی والا آدم نشانش این است که او کوشش نداره جمپ بزنه و بیس شروع نه و دیگه شکست صبر نه که تاپیک ختم شد از بعد اندازه دیگه آرامی گبنزی وزن داشت صحیح بود یا نبود کسته. خب چهارمنه چیزا کسته مگه کی فکتر که مطلب برای اینکه تو خوب لیسنر جوشنی برای ایدیاز کسته تو مطلب وقتی که تو یک کانتنت که تو نمونیش تو کنه گو ایدیا گو فرش ایدیا داره گو خوب ایدیا داره مطلب یا واقعی منیزو کسته چیزا منی دیگه او پور لیسنرز کسته او د جایزی که برای ایدیاز کسته تو کنه او کسته برای فکتس تو کنه نمبر کسته تو کنه فر مثال تو کنه میس کجایزی کسته چیزا مطلب تو کن فکتس قد ایدیاز کسته دو مختلف چیز است دیگه بعض اوقات کسته تو اگر از پشت فکتس کسته میگشتی امزو والا است که مثلا تو منی جنگل موری دیگه تو یک دانه درخت رو قز توجه میدی برش که تو پورا جنگل را کسته میسمنی برش کسته دیگه او چیزا کسته لیکن مگه نشانی خوب لیسنری است که او مطلب مگه یار می آدم که ټاپک کی گپ میزنه کی تیم امزی چیز است کی ایده امزی چیز است بنیادی موضوع امزی کسته دبنی امزی کسته چیز است دیگه کسته بس دیگه نشانی خوب لیسنری است که مگه وقتی که تو نوت که میگیری مطلب منه نوت تیکینگ کسته تو باید کسته چیکارشنی فلکسیبل باشه خب چرا که مطلب او آدم که پور لیسنرز است بس دیگه او مگه قصص مطلب کسته بیزی مشه دمنه نوت تیکینگ مثلا بعض ایده که گو کس که مطلب آدم که گپ میزنه بعض یگو ایدیش که خوش یامد یا بعض چیزایی که میخوای بگه تا که لکای که جلدی که من نوت کنم گو چیز میس نکنم او دیگه او قصد د نوت تیکینگ کسته خود تایم خود مصرف کنه که کی ایدیاز که مطلب اونجا گفتم مشاور کسته گلو گزور کسته میس منه من کلاس که مطلب ختم میشه مطلب میدن خوب استودنت باشه لیکن مسئله ترسته که وقتی که چیزا نسبت که من نوت بگیرم ذهن چه دبله نوت تیکینگ است دیگه یک گلوک چیزای کانتنتی که टीचरशी گفته یا پروفسورش گفته یا لکچرر گفته یا مثلا هر کس که اونجا گفته اور کسته میتونه از قول میس کده باشه کلاس کسته بس دیگه همزو خاطر و دیگه کسته مگه چیزا نه او آدمی که خوب لیسنرز است او کسته کوشش نکیار مثلا ټاپیکار کسته گوش کنه بزرگ کسته یک ارگنایزیشنل چیزا بده منی کسته مطلب ارگنایزیشن بده نه که مثال تو کنه یار می آدم کی درو گوش منه کی تیم از چیز است کی ایدیاش چیز است از بعد کسته سپورتینگ ایدیاز کسته چیز است یا مطلب چند نه کی ایدیا داره دمنیزو سپورتینگ چیزش است مین شرکت نوت نه ریزه دیتیل شرکت از بعد کسته خود چی میشنه کسته پیدا نه یا مطلب کسته سوچونه دیگه تو خو مطلب کسته اوچ کار مطلب فوکس د بلی است که مطلب یادم چیز موگه ساده گپ کسته دیگه او مطلب شما خبرن که گام منی اردوم بخوان کسته زمام زیاله مثال است که مگه یار یک آدم را ارتونا کی مگه ارتو کنی که او چیز موگه نه مطلب شما یک مثال ده اینج کسته بزی مورا بریک داون کده منی چیزا کسته پس دیوم گپ برای کی فیکٹر که مطلب برای کی گود لیسنینگ است که مگه تو برای لیسنینگ کسته مطلب تلاش کنو کار کنو کوشش کنو معلوم داره هر چیز را که انسان ولیشی هر اسکیل که انسان ولیشی کار نه کوشش نه و کسته بهتر میشه اوور تایم کسته بزمزو خاطر کسته لیکن او آدمایی که مطلب چیزا نمگه بد لیسنرز کسته مطلب بد گوش دهنده والا کسته او نشانش است که مطلب او ایتر نشو مطلب ایتر ایمیتیت نه مطلب ایتر ظاهر منه که مطلب ما کسته چیزا ما اتنشن پینم لیکن د عمل د حقیقت کسته او کسته اتنشن پینا منه بزو همزو خاطر یک گلوک اتنشن شی منه که ما گوش نم کسته د جایزی که واقعی کسته گوش کنه بزو کسته چیکار نه چیزا کسته دیگه مطلب یا فر مثال کسته ای ترمونه که فر مثال چیزا خمونه مطلب کسته حساب کنو که مطلب تر شو مونه که مطلب ما درو اتنشن پینم لیکن حقیقت است که او درو گوش نمونه خو بس او آدم که منگه خوب لیسنرز است مطلب کوشش نه که الرت بمونه الرت دزی سنس که مطلب خو امتر که مطلب پیشنه گبار گفت د تسلسل مزو که کوشش نه که می آدم چیز مگه درو و استین تر خاونو موره منی چیزش مطلب بینگ الرت دیگه ساده گپ منی زو کسته افتمنه خوب نشانیش است که مگه دیسترکشن کسته مطلب توجه خونه دی نه مثلا منی
یک مجلس کشیده و یک محفل کشیده و یک کلاس کشیده وش طرف سیلینگ شونه خو کالای از او کسته چطور است فلور چی رنگ تایل داره کلکن چی رنگ است خو ملیزی کسته گودن فوتو لگنده فوتو چیز مگه مثلا کسته ماحول کرچ قصد دیسترکشن است از دیسک و دیوال و کلکین و टीचर مثلا فلور و هر چیز است مطلب تو کرزین طرف ازو کدی بس مور دیگه فر مثال گو کس گو خنده کده گو گب زد یا فر مثال منی محفل که دیگه آدم است زین تو طرف دیگه او آدم که پور لیسنرز او ایزیلی کس دیسترکت میشه بس مطلب او آدم که خوب لیسنرز است او نشانی از او است که مطلب مگه چیزا نه دیگه او کسته کوشش نکرد دیسترکشن اوایڈ کنه کوشش هر ما منی کلاس کشتم امزی کسته ما کوشش کنم یگو چیز یاد بگیرم بس امزو خاطر او خبر است که مطلب چطور کسته کانسنتریت کنه و دیگه خوب نشانی لیسنر است که مگه ذهنی اکسرسایز کنه مطلب ذهنی کسته ورزش کنه خب مطلبی ذهنی چیز است دیگه او کسته چیکار نکی او آدمی که مطلب کمزور لیسنر دسته او کسته کوشش نکی مثلا او متریالی که مطلب کم سخت بود اونا کسته چیکار کنه که اوایډ کنه مطلب ذهن کسته دماغش لیزی خود خبر او چدای که مطلب متریال که کم زیاد توجه میخواه زیاد اتنشن میخواه بس او خو مطلب انرژی زیاد میخواه از برین دیگه مطلب تو بس تو منده کدنی والا است دیگه مزو خاطر کسته او آدم که پور لیسنرز است کوشش نه او چیزایی که سخت بود اونا کسته گوشت نون وزار چیز که انترستید بود منیزو کسته مطلب منیزو کسته شیر انجویبل بود بس اونا کسته بلیش توجه میده بزو کسته چیکار نکی و آدم که مگه خوب لیسنرز است او تو اون یار که مثلا منیزی کسته گو گب هیوی که گب گو گبش که مطلب زیاد توجه میخواه کوشنور د ذهن خو بیله بس پاس کست اور کست خود خوره ریمایند کنه مطلب دور کوشش نکه او متریال را یوز کنه برای آزمایشی برای ذهن کسته برای اکسرسایز کدوی ذهن کسته برای ورزش کدوی ذهن کسته دیگه خوب چیزه کسته نشانی خوب گوش کردنی والا است که مگر تو دماغ اور واز میلی اوپن مایندید کسته ممنه دیگه او چیکار نکی فر مثال او آدمی که مطلب پور لیسنرز است اگر گو ایموشنل گپ که دغول مات یا گو ایموشنل که مثلا گو گپ مات که فر مثال خوش نه بزو کسته ریاکت نه یا فر مثال گو گپ که کلو خوش آدم دزوم کسته ریاکت نه یا فر مثال دیگه گو چیز که بد شه باید زو ریاکت کنه فر مثال گو چیز که قد اپینین چی مخالف باشه یا اپینین از چیزا کنه یا قد عقیدهش مختلف باشه مطلب چیز هر کس تو کار کی قچی ایموشنل ریاکشن وقتی که تو ریاکت کردی بس خامخا دیگه مطلب تو ذهن تو بس تو کسته خوب چیز یاد نمیگیره بازو مطلب نشانی خوب گوش کردنی والا است کیو کسته فر مثال کسته چیکار نکی دمنی چیزا نموره مطلب اگر گو گپ زد که خوش نواد یا فر مثال خوش نواد یا فر مثال خلاف عقیدهش رفت یا فر مثال کسته قد اپینین چیزا نکد دیگه کوشش نونه که بریزو کسته مو چیزی خور کسته توجه شرز بلی زود بلی ایموشن چی بوره بلکه واپس بلی متریال چی کسته مای بس آخری چیزه کسته مگه کی ای است که چرکی دماغ انسان کسته از بلی گب زدو کسته تیزه نه مثلا آدم که درو روی دروست کسته گب میزنه از او دماغ است تو کسته زیادتر تیز کار نه زور مگه کسته تو برای فایده استعمال کی تر سوچ نه که فرم سال گو کسته اگر گب میزنه دماغ است تو کسته تایم میگیره برای زو گوش کدو زو نه دماغ است تو کسو کدم تیز میشله بازمو کسته او میتونه تو چیزا کنه او تور میتونه خلاف است بوره یا او میتونه ده فایده است بوره چرا دماغ انسان کسته از او آدمی که گپ میزنه از او که تیز میچله بس تو میتونی ایزیلی مطلب فول قراری کسته تو بوری دمانی خاو خرگوش بوری یا اور کسته ده چیزه کسته مگه دی ڈریمینگ خاص طور پر اگر اسپیکر تو سلو باشه خاص طور پر ما گفتم که معامله ډیلیوری والا نه که فرمسا لگو کسمه لیکچر میده لیکن او کسته ډیلیوریش کمزوره سلو گپ میزنه خب از دماغ است تو چر کسو که تیزتر میچله دیگول کی گیپ مای دیگه تو گیپ رو استعمال کنی سوچ کدو شروع کنی خب لنچ امروز چیز است یا فر مثال ما اینجا برم چیکار کنم قد فلانی کجا برم گروشری چیکار کنم ما خلیک چندن مثال میدم مطلب که است بس دیگه او آدمی که چیز است او آدم که مطلب خوب گوش کردنی والا است او تو اون کار که دغول گیپ کمات او کوشش نه که دماغ خور کسته چیلنج کنه تاکه مطلب تو کنه سمرایز کنه که یار خو میگپ کی زد کی پوینت ازی چیز بود سمریزی کسته چیز بود ایویدنس کسته چطور پیش کرد دمنش کسته
وغیره وغیره که است. مطلب می تایم را که دغول گپ مایا و آدم که گپ میزنه اگر او کافی سلو است و چرا که دماغ رفتار شتی از گپ که دغول ما دجازی که دید ریمبر مور کوشش نکی دا فایده از خود استعمال کنه کوشش نکی متریال رکسته ابزار کدو کسته گوشنه و اینه مطلب یک چند چیزا بود دیگه اینا اگر شونای که انترستید است که بخوای رو توخ کنه خودون زی لیست رکسته لیست است در نامی 10 keys to effective listening کسته شما کسته آنلاین هم کسته چیزا میتونین پس پشت کسته دنه تیبل هم داره که شما پس کسته میتونین تست کنی کرده داخلش کسته مارکس داره که تو مطلب خود خورو مارک هم کسته داده میتونه که مطلب تو در کدام کتگوری لیسنر دسته